گفت شیخنا بله این چمدان شما عرض کنم دیده شده است، احتیاج نیست. شوف علامه را دیم ضرب در. یه نفر کی بود که آمده به این ضرب در زده؟ گفت این ضرب در زدن دیدن و بردار برو. قالوا أنني أديت من شار حقه لأحلفته مني محل العمائم. رشته تخصصی کلام حوزه زیر نظر ایشون هست، یعنی رشته تخصصی کلام را به عنوان ناظر، استاد ناظرش، به اصطلاح اون ریاست کلیش را ایشان دارن. فعالیت ما در فقه و اصوله. حوزه کار ما از دوران جوانی اون بود، ولی در عین حال نسبت به مسائل عقلی و کلامی از اول یک نوع علاقه و رابطه‌ای داشتیم. بعد از انقلاب که بران شد که حوزه تخصصی بشود، تخصصی که شد کلام را ما پذیرفتیم که رهبرش با ما باشه، ادارش با ما باشه. قهرن وقتی که مؤسسه‌ای را برای کلام درست کردیم و گروهی را تدریس کلام کنیم، من احتیاج داره که خودمونم در کلام در سطح بالاتری باشیم. همین سبب شد که ما در مسائل کلامی بیشتر غور کردیم. مثلا کتابی نوشتیم در ملل نحل در 8 جلد، یک دوره عقاید تمام فرق اسلامی را در 8 جلد آوردیم. یا مثلا کشف المراد را حاشیه زدیم. یا بسیاری از مسائل کلامی که امروز به نام مسائل کلام جدید مطرح است، اینها را تجزیه و تحلیل کنیم و مجله به نام مجله کلام اسلامی منتشر کنیم. خدا حفظ کنه آقای سبحانی رو. درس امام میرفتیم، ایشون هم میمد درس امام یه بحثی کرد، ایشون میخواد اشکال بگیره. صدای تیزش پشت گوش من به استاد وقت میخواست صحبت کنه، اون چنون صدا رو رسا گرفت که من گوشم تیر کشید. و صد درس مراجع از همون اول اشکالا شروع میشه. یک روز ایشان مطلبی فرمودن و استناد کردن به یک کتابی که اون کتاب از فاضل قوشیجی شرح تجریده. خب منم نگاه کرده بودم، چون که عرض کردم بنده پیش مطالعه میکردم. آقا فرمودن که این مطلب در فلان کتاب اینجوره. حالا ایشان روی منبر بالای مسجد، بنده هم این آخر مسجد نشسته بودم. خب بعد شد من گفتم نه آقا درست نیست، رد کردم. ایشون فرمود نه من درست است اینها دیگه. حالا من یه مقدار کم ظرفیتی بنده از البته گفتم آقا من به حضرت عباس قسم میخورم این حرف شما درست نیست. من گفتم. ایشان بسیار حاضر جواب، من یادم رفت بگم اصلا یکی از ویژگی های ایشون حاضر جواب بودنشه، که حالا اگر بد شد میگه دوتاش عرض میکنم. ایشان بلافاصله فرمود آقا را ببینید، حالا همون بالا، آقا را ببینید هنوز نمیداند که البینة علی المدعی و الیمین علی من انکر. یه قاعده فقهی است در به اصطلاح مرافعه، اگه کسی ادعا بکنه باید شاهد بیاره، مدعی نمیتونه قسم بخوره. و من چیکار کردم؟ من برای ادعای خودم قسم خوردم. حال ما گرفته شد. آقا را ببین هنوز نمیداند که البینة علی المدعی و الیمین علی من انکر. ماشاءالله خیلی مبدأ خیلی و حوزه در کلام حرف اول رو میزنه. روز بعد ساعت 3 حدود بعد از ظهر من میرفتم جای تدریس، مدرسه‌ای در خیابان شهدای فعلی صفاییه، مدرسه آیت الله مرحوم آیت الله عظمای گلپایگانی. من تدریس داشتم. مرا دید
این طرف خیابون، اشاره کرد گفت بیا. هیچ، ما رفتیم. در رو باز کرد برگشت، یعنی میخواست بره درس، در مؤسسه رو باز کرد رفت داخل. رفت کتاب رو آورد، یعنی کتاب رو آورد گفت ببین این که مطلبی که من گفتم صفحش درسته. چاپ کتاب ایشان با کتاب من فرق میکرد. ملاحظه فرمودید؟ گفت خب پس ببین من اون که گفتم درسته، شما میگفتید که درسته. این یک. بعد رفت یک کتابی که به نظرم از مرحوم والدشون بود، تقریرات درس مرحوم شیخ الشریعه اصفهانی، و کتاب دیگری اینا به من اهدا کرد. شیوه ما هم در ترکیه و هم در اردن و هم در مغرب بر دو چیز استوار بود. اولا احترام متقابل، نظر یک طرف را به صورت محترمانه نقل می‌کردیم و به شخصیتشون احترام قائل می‌شدیم و کوشش می‌کردیم که با کوتاه‌ترین عبارت مطلب خودمان را برسانیم. في مواجهة الفقهاء لمسائل مستجدة لم يكن لها مثيل أو صالحة في المذاهب والكتب المدونة، وهذا ما دعا بعض الفقهاء إلى تجديد نشاطهم وخلق ثوب الركود عن أنفسهم بفتح فروض فقهية في الجامعات والمؤسسات التعليمية وعقد المؤتمرات، وكان من ثمرات ذلك. جوانی بود در همان کنگره‌ای که در ترکیه بود، میگفت ما خدا را در روز قیامت میبینیم. خب من در مقابل این آیه بخوانم، روایت بخوانم، گفتم خب اینجا یه سوالی هست، شما روز قیامت خدا را میبینی؟ همه خدا را میبینی یا بخشی از خدا را میبینی؟ اگر همه خدا را ببینی پس شما میشه محیط و میشه محاط. اگر بخشی را میبینی پس خدا میشود مرکب. این ماند، هیچ کدوم از دو طرفش انتخاب نکرد. چون اگر میگفت کلش را میبینن، این معنیش هست که خدا محدوده و انسانها بر خدا احاطه دارن. اگر بگوید جزءش را میبینن، معنیش خدا دارای اجزا است. هر دو باطله. انه ينبغي جمع المسالك كلها ودعم بعضها لبعض للوصول إلى المعنى الحقيقي للآية. شكرا. على كل تحقيق التفسير الموضوعي كما فصل به له احتياط وشرائط يجب أن نعرف الناسخ والمنسوخ. در مغرب گفتم شماها من یه پیشنهادی دارم که از مگه تقلید نکنید. این را به این تعبیر گفتم که المجتهد الحی عارف به حوائجکم، مجتهد زنده بهتر میتوند نیازهای شما را بداند، مشکلات شما را بداند، به خلاف مجتهدی که به رحمت خدا رفته و به لقاء الله رفته، او از وضع شما آگاه نیست. به سبکی که هم تحریک عواطف آنها را علیه خودم نکنم و هم با کوتاه‌ترین عبارت مطلب را برسونم. دیدم این داره روی جورابش یا روی کفشش مسح میکشه. میخوام من با زبان طنز و شوخی منتها در باطن جدی گفتم شیخنا ان کنت جائعا هل تأکل الخبز او تمسه علی بطنک. گفتم اگه گرسنه باشی نانم میخوری یا رو شکمت میمالی. آخر این چه وضو گرفتن است؟ شما روی کفشت داری مسح میکشی، روی پای را باید مسح کرد. از این جور تکه ها و به اصطلاح مطالب و حضور ذهن داشتن و انتقال سریع داشتن از خصوصیات حضرت استاد. سال 1336 ما مشرف شدیم حج. با جمعی بودیم وارد خانه قاضی شدیم، یعنی اجاره کردیم خانه‌ای که متعلق به قاضی بود، طبقش مال ما بود، طبقه بالا خودش. قاضی در مکه بود و مدرس حرم. روزی فهمید که بالاخره در میانه یه نفر روحانی هست، پاشد آمد دیدن من. ضمن گفتگوهایی که با من انجام داد گفت شیخنا سبحانه هل شیعت تعلیف، آیا شیعه هم کتابی دارد؟ من که تعجب کردم، انسانی که قاضی مکه است، مدرس حرم است و هر سالم این همه شیعه میاد خانه خدا را زیارت میکند، این نسبت به شیعه آگاهش اینقدره. شروع کردم مقداری از آثار شیعه را، علماء شیعه را گفتن
2 تا کتابم همراه هم بود، بهش دادم مطالعه کنه و همین در من یک نوع ایجاد فکر کرد که ما بتونیم آثار علمای خودمون را منتشر کنیم، خصوصا علمایی که ریشه در قرون گذشته دارند و لذا در همین مؤسسه شاید بیش از 50 کتاب از 50 جلد از گذشتگان ما چاپ و منتشر کرده ایم و علاوه بر این طبقات فقهایی که در اینجا زیر نظر من نوشته شد خودش معرف شیعه است، زیرا در اینجا فقهای شیعه کنار فقهای دیگر مذاهب از زمان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم تا به امروز آمده. معلوم می شود که فقه شیعه از زمان امام و از زمان پیغمبر اکرم تا حالا هست.